خدا نور است، خدا مساز، خدا سلطان قلب نیکاست، خدا تو کوچه ها امروز شهامت در وجود ماست، خدا تو ماج، خدا ساله، خدا امروز دو تا باله که باید برکشید با اون وگرده مسیحت داره، خدا زلفای در باده، خدا ایران آباده، خداوند گوهر عشقیست که تا مرگ پای ستاره. به همه کسایی که امروز اینجا هستن تا سالگرد جمعه خونین زاهدان و خاش رو گرامی بداریم، به همه خوش آمدگویی میکنم و ما امروز کنار هم ایستادیم تا برای عدالت، آزادی و صدای مظلومان مبارزه کنیم. حضور شما نشان دهنده همبستگی ملل ساکن ایرانه و باعث میشه که به قربانیان صدایی ببخشیم. مرسی از همه. درود و رحمت. مرچی دومی سالگرد جمعه خونینی که ما دوزاب و خاشا بوده و در این برزرگان ادا ما وشیعت کشون که مرچی اتگین ادا می یه بیگناه و یه کسانی که مبت نحق کا ما دوزاب و خاشا کشگ و بیگاه بوده گم ادا یک گرد همایی ببی تو آیانی یا تا ما شما ادا زندگ بداریم. شمه اده یاگو یک جا بوک یک مزنی دلگرمی پا می بلوچ راج واسطا و امید که ما شما آیانی توارا هنچوش که پیسرگین سالا و همیشه آیانی توار بودتگین آیانی توارا اده ما دراهی معلوک و دنیای سرا برسینه. باز مهربانی منتوارین که شما مرچی اده یحتگی ما شما وطی یه سالگردی که پلانی که ادا گفته بمگیج کنه سلامت به اون فرق غشتش کاید فغای های اون تیشتیمه دیه اون تا دروکن این سود غیتمه. جامعه خونین زاهدان روزی است که نه تنها در تاریخ بلوچستان بلکه در وجدان تاریخ بشریت حک شد. روزی که زاهدان غرق در خون فرزندان مظلوم خود شد، روزی که گلوله‌ها به جای هدف گرفتن بی‌عدالتی بر پیکر عدالت طلبان نشست. اما بدانید که این خون‌ها در حقیقت بر زمین نریختند، بلکه هر قطره‌ای از آنها فریادی شد در دل هر بلوچ، در دل هر آزاده و در دل هر انسانی که به دنبال حق و عدالت است. این ملت، این مردم سال‌هاست که در برابر ظلم و تبعیض ایستادند. ما ملتی هستیم که تاریخمان با درد و رنج عجین شده اما هیچگاه خم نشده ایم. کشتار خونین زاهدان یکی از همان روزهایی بود که در دل این ملت آتش غرور و استقامت را شعله ور کرد. پیش از آن روز، در آن روز و پس از آن روز زنان و مردان، جوانان و پیران، همه و همه تنها خواهان یک چیز بودند: عدالت. فقاو لبن فقای های فقاو لبن فقای های زن زندگی آزادی زن زندگی آزادی زن زندگی آزادی زن زندگی آزادی جن جیان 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 آزادی to
خواسته ما روشن است. پاسخگویی عاملان کشتار، پایان سرکوب و آزادی برای ملت‌های تحت ستم. بلوچستان تنها نیست. Gözlerimde yanar azadlık ışığı. Vatanımız, halkımız her zaman bir yerde. Birlikte yola çıkmışız biz. Sözümüz bir, hedefimiz bir. Millet-i Türkiye Azerbaycan der coğrafya siyasi İran salhas ki tahti sitem ve tabiiz ve vahşiyani asfiyye hükümeti diktatori, Cumhuriyet İslami ve hemçenin hükümeti faşisti bişin karar daştı. این حکومت ها با سیاست های نجات پرستانه و سرکوبگرانه خود به طور سیستماتیک حقوق انسانی و قانونی ملت ترک آذربایجان را نقض کردند. رژیم تو شیلدن. Die Ereignisse des blutigen Freitags in Sahedan am 30. September 2022 und das darauffolgende Massaker in Khash am 4. November 2022 sind Symbol für den verzweifelten Widerstand eines Volkes, das unermüdlich gegen Unterdrückung und جمهوری اسلامی در 40 چند سال گذشته ظلم و ستم بسیاری را بر ملیت‌های مختلف ایران را داشته و به تمام جامعه جهانی نشان داده است که این رژیم نماینده هیچ کدام از ملیت‌های ایران نیست و یک رژیم دیکتاتور و تمامیت خواه است. کردها و بلوچها در کنار سایر ملت‌های ایران قربانیان اصلی جمهوری اسلامی بودند و هستند. امروز اینجا گرد هم آمده ایم تا سالگرد جمعه خونین زاهدان را گرامی بداریم. جمعه‌ای که در تاریخ مبارزه علیه استبداد ماندگار شده است. روزی که لکه ننگ دیگری بر پیشانی جمهوری اسلامی است و در جریان آن بیش از صدها انسان مبارزه آزادی خواه جان باختند که در میان جان باختگان کودکان، نوجوانان بیگناه نیز حضور داشتند. خدا نور لجه‌ای، پسری از بلوچستان. در تاریخ 10 مهر ماه 1374 در خانواده بلوچ اما بی‌شناسنامه به دنیا آمد. زندگی برای من مانند بسیاری کودکان بی‌شناسنامه از همان ابتدا به معنای تلاش بیوقفه برای بقا و مقابله با شرایط نابرابر بود. زندگی من در شیرآباد زاهدان در میان شهروندانی جریان داشت که با فقر و مشکلات شدید مالی دست و پنجه نرم می‌کرد، جایی که رژیم جمهوری اسلامی ایران فراموش کرده بود که شهروندانی نیز در آنجا حضور دارند و ما ساده ترین امکانات شهروندی محروم بودیم. در این میان من فقط می‌خواستم شاد باشیم.
سعی می کردم با رقصیدن غم و اندوه ناامیدی و بی‌انگیزگی را از خود دور کنم و روح خود و اطرافیانم را با شادی امید به آینده سرشار سازم. هرچه می دانستم با وجود رژیم جمهوری اسلامی ایران هیچ امیدی به آینده ای روشن برای یک بلوچ و به طور خاص یک بلوچ بی‌شناسنامه وجود ندارد. من به خوبی می دانستم که شرایط ناهموار زندگی برای من و سایر همشهری هایم نتیجه نابرابری ها و بی‌عدالتی های گسترده ایست که رژیم بر بلوچستان حاکم کرده است. زندگی برای من خیلی هم ساده نبود. در روز 23 مرداد 1401 پس از یورش ده‌ها نیروی نظامی و امنیت رژیم جمهوری اسلامی ایران به بهانه پاکسازی به منطقه شیرآباد در شمال شهر زاهدان بدون دلیل بازداشت شدم و چند ساعت بعد عکسی توسط نیروهای نظامی در فضای مجازی بلوچستان منتشر شد که مرا نشان میداد در حالی که دستانم را دستبند به میله پرچم جمهوری اسلامی ایران بسته شده بود و بطری آبی که در مقابلم گذاشته بودند. و سرانجام درد پایان یافت و تشنگی از بین رفت. من شاد بودم و می‌رقصیدم، اما صنوبر و دوستانم گریه می‌کردند و غمگین بودند. طولی نکشید دلیل غمشان را فهمیدم. من در روز دهم مهر ماه همزمان با سال روز تولدم جانم را از دست دادم. خدا نور، گرچه که پسر ایران زمین با رقص‌های زیباش امروز در کنار ما نیست، اما یاد و خاطره خدا نور تا همیشه در ذهن میلیون‌ها ایرانی در سراسر جهان ثبت و ضبط خواهد شد. جمال اهوازی هستم، فعال عرب اهوازی، عضو سازمان دفاع از حقوق بشر اهوازی. جمعه خونین زاهدان به رویدادی در 8 مهر 1401 اشاره دارد، روزی که نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی به شدت به اعتراضات زاهدان مردم زاهدان مرکز استان سیستان و بلوچستان واکنش نشان دادند. این اعتراضات پس از انتشار خبر تجاوز یکی از فرماندهان نیروهای انتظامی به یک دختر 15 ساله بلوچ آغاز شد و منجر به سرکوبی خونین شد که در جریان آن ده‌ها نفر از جمله کودکان جان خود را از دست دادند یا زخمی شدند. سلام خدمت حضور. به نام زن زندگی آزادی، بیانیه کنگره ملیت‌های ایران فدرال، همبستگی فراگیر برای آزادی و برابری در ایران. کشتار رژیم جمهوری اسلامی ایران در جمعه‌های خونین زاهدان و خاش نه فراموش و نه بخشیده می‌شود. اینک 2 سال از به خاک و خون کشیدن ملت بلوچ توسط نیروهای رژیم حاکم بر ایران در روز جمعه خونین زاهدان گذشت. در روز جمعه 8 مهر ماه 1401 در تظاهراتی که مردم بلوچ با شعار زن زندگی آزادی، ژن ژیان آزادی، همبستگیشان را با مردمان سرتاسر ایران علیه رژیم ولایت شاهی اعلام می داشتند، زندانی سیاسی سابق و از خانواده های دادخواه که در انقلاب جینا میلان حقیقی پسرخاله‌اش رو توسط سپاه در مشنویه از دست دادن و همین الان هم برادرشون عیسی ابراهیم زاده به خاطر شرکت در تجمعات در زندان است. خیلی ممنون.
خوش اومدید. اول بذار اجازه بدم به درک واصل شدن نصرالله، حسن نصرالله باید تبریک گفت. این خیلی مهمه دوستان. من یعنی یکی از حامیان، یکی از بازوهای خامنه‌ای تروریست، سپاه تروریست، دیشب توسط اسرائیل به درک واصل شد. زن، زندگی، آزادی، به نام یک زندانی سیاسی و دادخواه و عضوی از کمیته مبارزه برای زندانی سیاسی و کارزار حله اعدام با شما سخن میگویم. امروز در این تریبون یاد همه عزیزانی که به دست جمهوری اسلامی جنایتکار قتل عام شدند، کارگران معدن مصر، گرامی میدارم. یاد خدا نورها، حسی امیرها و قهرمان تکیرانداز یاسر سهجیش، محسن شکاری و میلان حقیقی ها. جرم همه اینها به توحش و بربریت حکومت کثیف اسلامی این بود که نگفتند، استثمار و بیروغی را برنتابیدند. دهها کارگر در معدن طلس قربانی بی‌اعتنایی حکومت و صاحبان قدرت به ابتدایی‌ترین حقوق کارگران و ایمنی محیط کار شدند. دهها خانواده نانآور خانواده خود را از دست دادند. این کشتار یک حادثه منفرد و یا یک رخداد تصادفی نیست. ناسی شمردن زندگی، بی‌توجهی به سلامت ایمنی محیط کار مؤلفه ای از ساختار رژیم است. چهل و اندیز رژیم خواست و مطالبات کارگران را با سرکوب خشن و زندان جواب میدهد. ماهای گذشته شریف محمدی، پخشان عزیزی، بریش مرادی و خیلی های دیگه از طرف جمهوری اسلامی به اعدام محکوم شدند. ما که عزیزان ما را از دست داده ایم، رنج خانواده های کارگران و دادخواهان را با تمام وجودمان حس می کنیم. در روز چهلوم این شهدا به خیابان ها ریختند و پشتیبانی و همدلی خود را با مردم و خانواده های شهدا اعلام کردند و شعار می دادند: کردستان پشتیبان بلوچستان. ما اتحادیه زنان دموکرات کردستان ایران ضمن همدلی و تسلیت به مردم بلوچستان و خانواده ها و همرزمان جانباختگان این عزیزان، با توجه به نقض تمام قوانین حقوق بشری از طرف رژیم آخوندی، از بد به سرکار آمدن رژیم آخوندی در ایران و نداشتن هر گونه حق سرنوشت، کشانی هستم، کودکی 14 ساله از بلوچستان، سرزمینی که زندگی مردمش با درد و رنج آمیخته شده، اما قلبم پر از امید به آینده بود. من مثل بسیاری از بچه‌های بلوچ با محرومیت و جفای تحمیلی از سوی رژیم جمهوری اسلامی ایران بزرگ شدم. دسترسی به آموزش، تحصیل به زبان مادری و زندگی عادلانه همیشه آرزویی دور بود. اما از همان کودکی آموخته بودم که برای بهتر شدن اوضاع باید تلاش کنم، استوار باشم. در چهاردهمین بهار زندگیم در 8 مهر ماه 1401 در زاهدان که به جمعه خونین زاهدان معروف است، اتفاق عجیبی رخ داد. نیروهای رژیم جمهوری ایران به سمت نمازگزاران بلوچ از زمین و هوا تیراندازی می‌کردند. همه جا بوی باروت و خون بود. شهروندان عادی یکی پس از دیگری بر روی زمین افتادند و در خون خود می‌غلتیدند. Freiheit für Balochistan. Freiheit für Balochistan. Azadi baraye Balochistan. Azadi baraye Balochistan. Azadi baraye Balochistan. Azadi baraye Balochistan. دستگیری‌های خودسرانه، محکومیت‌های بدون محاکمه قانونی، بدرفتاری و اعدام در مورد مخالفان بارها و بارها اتفاق می افتد. جمهوری اسلامی یعنی چندین دهه خشونت سیستماتیک، نسل کشی علیه بلوچستان. این ظلم آزار باید هرچه زودتر پایان یابد. آزادی بلوچستان از طریق اصلاحات در سیاست حاکم حاصل نخواهد شد.
تغییرات باید به شکل ساختاری و در بطن جامعه ایجاد شود که تنها با سرنگونی جمهوری اسلامی شانس ایجاد این تغییرات را خواهیم داشت. Brothers and sisters, ally of justice, today we remember those lost on Zahedan Bloody Friday, September 13, 2022, when over 100 innocent Baluch protesters were killed by Iranian regime. They were our family, standing against decades of oppression. Their blood demand justice, and we are here to ensure their voices are heard. Musa Hamalam Ket, Janin Zen Ajui. Janin Zen Ajui. Resolution der Volkspartei Baluchistans zum zweiten Jahrestag der blutigen Freitag in Zahedan und Khash. Am 30. September 2022 bleiben wir. جنایت رژیم از دولت تا و مجامع دموکراتیک بین المللی و اون به بشر جهانی میخوان که کشور مردم بلوچ در جمعه های خونین و زاهدان و خاش به عنوان جنایت علیه بشریت مورد شناسایی قرار گیرد. مسئولان ردبالای رژیم جمهوری اسلامی ایران به عنوان آمران همراه با عاملان این جنایت در دادگاه بین المللی لایحه تحت اصل عدم صلاحیت قضایی جهانی محاکمه و مجازات گردند.